درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با 36مین برنامه از مجموعه تاریخ آذربایجان. ما رسیدیم تقریبا دوره ناصرالدین شاه رو خیلی قشنگ باز کردن ایشون و برای ما توضیح دادن که چه اتفاقاتی افتاد و امروز طبق وعده‌ای که هفته گذشته داده بودن قراره که ماجرای ترور ناصرالدین شاه رو بهش بپردازیم. میریم پیش شهرام سنجابی گرامی. شهرام جان درود بر شما. درود بر شما افشین نازنین و درود بر بینندگان ارجمند کانال گرامایی شما و درود بر تمام ایرانیان راستین و آزاده در سراسر جهان. سپاسگزارم از مهرت و ما سراپا گوشیم شهرام جان. من هم سپاسگزارم، خوشحال هستم که باز هم در خدمت شما و همیهنانم هستم. امروز در واقع چون ماجرای ناصرالدین شاه رو ما به پایان میرسونیم، میخوام در واقع چند برگی رو در واقع از کتاب بسیار ارزشمند خاطرات حاج سیاح رو برای بینندگان گرامی شما بخونم که به صورت اجمالی قسمتیش هست که در واقع به صورت اجمالی و خلاصه از دوران ناصرالدین شاه میگه. ما به توجه به تنگ وقتمون من فقط چند سفر مختصر میخونم تا توانسته باشم به قول معروف ادای مطلب بکنم. خب در صفحه 465 این کتاب با عنوان اجمالی از وضع سلطنت ناصرالدین شاه، حاج سیاح میگه آنچه در زیر دیده میشود مختصری است از وضع اجتماعی مردم در دوره طویل سلطنت این پادشاه. از آنجایی که خود دیدم و یا شنیدم، با اینکه من در تهران از موقعیت و احترام خاصی برخوردار بودم و شاه لطفی نسبت به من داشت، ولی نمیتوانستم ببینم هموطنانم در زیر چنگالهای عده معدودی دست و پا میزنند و به واسطه عدم وجود قوانین و یا اجرا نشدن صحیح قانون شرع که ادعا میکنند پیرو آنند، هیچ کس نمیتواند جرأت تظلم و دادخواهی داشته باشد و خود را از ستم ایمن گرداند. بدین جهت نتوانستم مانند دیگران چاپلوسی نموده و به نوایی برسم، بلکه تا آنجا که مقدورم بود در محافل مختلف از وجود قوانین در ممالک فرنگ و رفاه مردم آن ممالک به سبب اجرای صحیح قوانین خودشان صحبت کرده و ترقی آنها را گوشزد می نمودم. به هر کسی که می دانستم وجود او برای بیدار کردن مردم به خواب رفته ایران موثر است کمک نمودم. کما اینکه من هم از کسانی بودم که آقا سید جمال الدین را برای اولین بار به ایران دعوت کردم، هرچند که سید با بی‌پروایی و شجاعت خاص خود نمیتوانست با ملایمت حرف بزند، ولی وجود او برای روشن کردن ذهن مردم غنیمت بزرگی بود و همچنین توزیع روزنامه قانون که به من میرسید و کارهای دیگر که شهر آنها گذشت و خوشحالم که حدالامکان وظیفه خود را انجام دادم. همونطور که میدونید ایشون و سید جمال الدین اسدآبادی و میرزا ملکم خان با هم دوستی و ارتباطی نزدیکی با هم داشتن. ناصرالدین شاه در سن 17 سالگی در سنه 1264 هجری قمری برابر با 1226 شمسی به تخت سلطنت جلوس کرده و قتل او به دست میرزا رضای کرمانی در ذیقعده سنه 13 یا 1313 قمری برابر با اردیبهشت 1275 شمسی واقع شده. 50 سال به کامرانی مشغول بود. بیش از جلوس او به واسطه که پدرش محمد شاه مبتلا به مرض نقرس بود و غالبا مریض و از کارها بیخبر و امور تفویض شده بود به حاجی میرزا آقاسی ترک بیخبر از امور دولتی که جز طلبگی در مدارس و داخل شدن در دراویش و اهل خیال و حال چیزی نمیدانست، امور مملکت مختل شده بود و در اوایل سلطنت او در داخله بعضی شورش‌ها و مخالفت‌ها روی داد که بزرگترین آنها یاغیگری سالار معروف در خراسان بود و طلوع طایفه بابیه و اختشاش ایشان در اطراف مملکت از قبیل تبریز و اصفهان و خراسان و مازندران و قزوین و زنجان و سایر جاها که فتنه ایشان بالا گرفته بود. اما در خصوص خارجه از زمان فتحعلی شاه که نه تنها ایران بلکه تمام شرقیان، نکته جالبی میگه، تمام شرقیان از شروع ترقی و تمدن و جهانگیری و حرص عالمگیر اروپاییان که البته امروز هم ادامه داره بالکل غافل
و از ترتیبات عالمگیری که اختراع شده و از نفوذ تجارت و رفت آمد سفرا و کنسول ها و فریب و اظهار دوستی حیله و نفوذهای معنوی بالکل بیخبر بودند و بر حسب عادت به ترتیب قدیم به واسطه ساده لوحی و مردانگی خود عهد دروغی و فریب حرف و اظهار دوستی بلا حقیقت و بیوفایی و حقوق شکنی را نمیدانستند. خیلی جالبه، داره اون تفاوت اخلاق خلق و خوی ایرانی ها و شرقی ها داره با اروپایی داره توضیح میده. کم کم بعد از رفتن قفقاز به تصرف روس به اظهارات دوستانه و معاهدات آدم فریبانه و تهدید بی اصل و تطمیع بی محل، نفوذ روس از طرفی و نفوذ انگلیس از طرف دیگر در ایران بی صاحب شروع شده. با حیل و فریب هر روز از قوه علمی و لشکری و صنعتی و تجاری و ثروتی ایران میکاستند و این سلاطین و درباریان ایشان تا اواسط عهد ناصرالدین شاه هم ابدا ملتفت نبودند که کم کم بنیاد ایران را تزلزل عارض شده و این مملکت رو به انهدام می‌رود، بلکه مشغول بودند به اجرای شهوات نفسانیه و حفظ جلال و صورت سلطنت و اقتدار، به جمله این باب پلیتیک خارجه که ایران پلیتیک نمیدانست و نداشت و الان هم ندارد و شهر دیگری میخواهد. این پادشاه را خداوند به مدد اقبالی که قدر آن را ندانست باد یار کشانید. یک نفر مرد بزرگ عاقل کافی خیرخواه میرزا تقیخان امیرکبیر را به او پیشکار و وزیر داده بود که اگر او را مجال میدادند شروع خود را به اتمام برساند، یکی از بزرگترین رجال عالم از امثال بیسمارک شمرده میشد. بیسمارک در واقع نخست وزیر معروف آلمان در اون عهد در واقع صدر اعظم ویلهلم اول هستش، یعنی زمانی که بیسمارک اومد از درون در واقع امپراتوری پروس آلمان یا دویچلند امروز ساخت که برای همین بیسمارک اون زمان معروف شد به یکی از بزرگترین سیاستمداران دنیا، که بعد از ویلهلم اول ویلهلم دوم میاد که در زمان ویلهلم دوم در واقع با طبق معمول توطئه‌ای که انجام میشه برای برانداختن پادشاهی در آلمان رخ میده و در زمان جنگ جهانی اول و ایشون هم در واقع به هلند میرن و آلمان تبدیل میشه به جمهوری که یک جمهوری ضعیف اول میاد و بعد هم جمهوری وایمار که اصلا آلمان رو نابود میکنه، مردم به فقر و بدبختی و تورم و فساد میفتن که نتیجه اون پریشانی در واقع هیتلر فرصت پیدا میکنه تا با حزب نازی خودش رو در اونجا بالا بکشه. به هر حال برگردیم به مطلب. این مرد بزرگ را هوشی و عقلی و ثباتی و استقامتی و عزمی و نظم و عدالت و ترقی خواهی و وطن دوستی و ملت پرستی و حس خدمت به سلطنت و مملکت بوده که اگر شروع او را میگذاشتند خود دنبال میکرد یا بعد از او کسی بود که دنبال او کار او را بگیرد، ایران یکی از ممالک متمدنه و مترقی عالم میشد. لیکن بدبختی ایران بود که آن بزرگمرد پس از اینکه امیرکبیر رو داره میگه که در اندک زمان با حسن تدبیر و کفایت اغتشاشات را رفت و مملکت را امن و سلطنت را مستقر گردانید، بسیاری از بدعت‌ها و تعدیات را برداشت، اساس ترقی مملکت و بنیان علم و تعلیم و فرستادن شاگرد به اروپا و تأسیس دارالفنون را گذاشت. حسد حاسدین و بغض جاهلین ضمیمه نادانی و حق نشناسی شد و از قراری که محقق گردیده چون مداخل ناروای بعضی ها را قطع نمود و حقوقهای البته باید اینو مداخل بگیم، منظور دخل، جمع دخل، مداخل ناروای بعضی را قطع نمود و حقوقهای اضافی را کاست و در مقابل مطامع بیگانگان ایستادگی کامل نمود. بعضی بدگویی ها در حق او کرده بودند که خیال سلطنت دارد و نفوذ او در مملکت از شاه بیشتر است، با اینکه خواهر شاه عزتالدوله زن او بوده و ابدا خیال بدخدمتی در او نبود. میرزا آقاخان نوری و مادر شاه مخصوصا منظورش مهدولیاس سبب قتل آن مرحوم میشوند. مادر شاه را چون از قراری که شهرت یافته بود بسیار فضیحت بار آورده، امیر این را برای سلطنت نقص دانسته
به ایما و اشاره به شاه میفهماند که ارتکاب چنین اعمالی از مادر پادشاه سبب رفتن عظم سلطنت است. یعنی اینکه خب این مادرش فاسد بود و با مردای مختلف دربار رابطه داشته و امیرکبیر جلوشو میگرفته، این سبب خشم مادر ناصرالدین میشه. پس مادر شاه جدا کمر به دشمنی با امیر بسته، اسباب تبعید و قتل او را فراهم می‌کند. عجب در اینجاست کسانی که بیش از همه در تبعید و قتل امیر اصرار داشتند میرزا آقاخان و حاج علی خان بودند که محمد شاه آنها را به تبعید کرده بود و میرزا آقاخان در کاشان و حاج علی خان به سفر مکه رفته و برگشته بودند و بعد از جلوس ناصرالدین شاه امیر اینها را خلاص کرده و به توسط او کار شغل به اینها داده شد و بسیار مهربانی و خوبی مخصوصا به این دو نفر می نماید. این دو نفر در عوض منتظر قتل امیر بودند. به هر حال این قسمت داشته باشید، در واقع اخلاقهای ناروایی که متاسفانه در بین خود ما باعث بلای جان کشورمون شده. خب یه ذره جلوتر حالا قسمتی هستش که جالبه و وقتی که میخونیم انگار داریم وضعیت امروز ایران رو داریم بیان میکنیم. صفحه 483 هست همین کتاب هستش، میگه که این بلیات است که ایران رو دچار حال زالی ساخته است. اتباع حکومت فراش و داروغه بسیار است که شبها دزدی کرده، دکان خانه بریده، روز چندین بیخبر را گرفتار میکنند که شما دزدی کرده اید و به همین گرفتاری مبلغها گرفته آزار میکنند. بسیار میشود به صاحب مال میگویند زن یا عروس و دختر یا پسر و یا نوکر خودت برده، او را به دست ما به اقرار بیاوریم. تحقیق ایشان در حق گرفتاران چیست؟ این است که به فلک بسته یا داغ کرده مجبور بکنن که او بگوید بله من دزدیدم و شریکم هم فلان است. بسیار است که پسر کسی را که چیزی دارد به تهمتی گرفتار میکنند که این را مست گرفتیم، یا قماربازی میکرد یا زنبازی و بچه بازی میکرد. هم آبروی آن مرد را میبرند هم پولها گرفته رها میکنند. دقیقا این وضعیت رو بارها سازمان‌های امنیت رژیم بر سر یک سری سرمایه‌داران در ایران، سرمایه‌دارانی که با حکومت خط و ربطی نداشتن، آوردن. بسیار است با آهستگی و رندی شیشه شراب را، جالب اینجاش، به جیب کسی گذاشته گرفتارش میکنند و پولها میگیرند. بسیار است به زن فاحشه پول میدهند که گریبان شخصی محترمی را گرفته بگوید با من عمل قبیح کردی پول بده. همین پرستوهای رژیم یا همین ماجرایی که دیدیم تو این دادگاه ترامپ که واسش پیش آورده بودن خیلی شبیه اونه. به همین حرف و تهمت پولها از اون بیچاره میگیرن. هر کس بهر وسیله از کسی شکایت کند مرا زد یا فحش داد یا به من مدیون است یا مالم را برده، فقط دعوی مدعی کافی است. طرف را گرفته حبس و زنجیر و شکنجه میکنند، یا او پول زیاد داده خلاص میشود یا مدعی پول زیاد داده او را حبس و اذیت و بالاخره به خسارت مبتلا میکنند. چیزی که داریم میخونیم مال دادگستری جمهوری اسلامی نیست، اینا مال دوران ناصرالدین شاه. کافی است که از اهل ده یک نفس دیگری شاکی شود. چندین مأمور غلاظ و شداد با آن ده رفته، بیچاره مدعی علیه اغلب کسان و برادر و اولاد او را گرفته حبس و زنجیر و فلک کرده. فرزند در آخر بگویند ادعا راست یا دروغ بوده، فرق ندارد. به قدر تمکن آن شخص از او پول میگیرند. اگر خطایی واقع شده کسی را بکشد یا این تهمت را به کسی بگویند، دارایی خود او و تمام اقارب او، بلکه دارایی تمام یک قریه که در آنجا خون شده همه را گرفته با خاک یکسان میکنند و به کسان مقتول یک شاهی هم نمیدهند. اگر دزدی در دهی واقع شود یا کسی آنجا کشته پیدا شود، تمام ده ضامن آن مال رفته و آن شخص مردند که چندین مقابل از آن بیخبران بیچاره گرفته شده به کلیه کسان حکومت به کیسه کسان حکومت می رود. ای کاش تمام رعایا را غلام و کنیز کرده خرید و فروش می کردند و کار آنان را معین نموده مکلف می داشتند که باید روزانه یا ماهانه یا سالیانه این کار را بکنید و روزانه مثلا این نان جو معاش شما باشد
که بیچاره‌ها تکلیف معینی داشتند و یک نفر رو آقا یا آقا مطاع یا ظالم خود میشناختند. بدبختانه با این همه صدمات نمیدانند تکلیفشان چیست و مولایشان کیست و باید چند نفر را خدمت کنند. چند نفر از دزدان که حکام و دولت از اذیت و راهزنی ایشان به تنگ میآید، برای اینکه ایشان را مشغول کنند غرض سواران میکنند که خود ایشان راهزنی میکنند و غارتگری مینمایند و با دزدان شریک هستند. قشون و سپاه در ایران ابدا وجود ندارد، غیر توپچی و سرباز اسمی که مواجب ایشان رو صاحب منصبان دروغی گرفته بخورند و خود ایشان را به مردم مسلط کنند. نه مشق دارند، نه تربیت، نه علم جنگ، با اینکه صاحب منصب فوج از نفرات بیشتر است. اسلحه و مخزن یعنی تفنگ و فشنگ و توپ‌های از کار افتاده خارجه را میخرند و در شهرها و پایتخت به اسم ذخیره میفرستند که مایه معاش کسانی میشود که مبلغها رشوه داده رئیس مخزن شده همان تفنگ و فشنگ را به مردم میفروشند و دزدان را مسلح نموده و به جان رعیت میاندازند. یعنی اینجا شما متوجه شید که چه میشود که آخر قاجار به اصطلاح این همه ما نیروی مسلح راهزن داریم. در کسی که حالا سرکش میکردن یا شورشی میکردن اصلا از کجا دستشون رسیده. وزارت عدلیه، همون دادگستری، تمام آخوندها و سادات محاکمه کرده حکم میدهند و تمام کسانی که خود را به دولت منتسب ساخته یا به یک ملکی نسبت دادند، از پاکار و کدخدا و نایب و فراش و غلام و پیشخدمت و امیر و وزیر و داروغه و مالک ملک و پسر و نوکر و زن ایشان همه جا محاکمه کرده حکم میدهند و نسخ حکم دیگری را می نمایند. یک عمل را 100 دفعه عنوان کرده تجدید محاکمه می کنند و هیچ مرکز حکم و محکمه نیست و همه جا مرکز حکم و محکمه است. قوه مجریه مشت و چماق و زور است. خب حالا من یک کمی جلوتر میرم که به اون چیزی که اصل کار است برسیم. صفحه 486. در زمان ناصرالدین شاه با کمال سهولت و آرامی چندین ولایت معظم از شمال خراسان و طوایف ترکمان را روس‌ها تصرف کردند بدون اینکه جنگ و مقاومت ببینند. منظورش همون اهنامه آخاله. و از طرف بلوچستان هم انگلیس‌ها تصرفاتی کردند بدون اینکه کسی در صدد گفتگو برآید. همون اهنامه گلد اسمیت. افغان‌ها از طرفی به ایران فشار آورده و عثمانی هم کمی قدم پیش گذاشت، اما در حقیقت شمال ایران به تصرف روس و جنوب را انگلیس تملک کرده امتیازها به دست آوردند. در ایران روس‌ها قشون به نام قزاق برای خود تشکیل دادند. راه خود را تا تهران از انزلی و رشت صاف کردند. رجال بزرگ را حامی خود گردانیدند. بلکه شاه و ولیعهد را چنان در تحت نفوذ خود آوردند که ایشان چنان گمان کردند که سلطنت ایشان از روس است. همون که من تو برنامه قبل اشاره کردم که بیشتر اینا تحت نفوذ روس بودند و اگر روس طرفدارشان نباشد مردم یا یک طایفه یاغی پیدا شده سلطنت را از ایشان میگیرند. یعنی در بنای سلطنت خودشون رو مدیون روسا میدونستند. معنن ایران به فنا رفته، ایرانیان گرسنه و پریشان شدند، ثروتشان رفته، غیرتشان رفته، صنعتشان رفته، تجارتشان رفته، عزتشان رفته، اخلاق فاسد شده، عیاش و تنبل و مفتخور و دزد و دغل بار آمدند، از جنگ و دفاع خبری ندارند، بنگی و چرسی و شربی و تریاکی شدند. مردم را به ترویج زیارت ائمه و روضه‌خوانی و تعزیه‌خوانی و سر و سینه زدن و عصبیت بیجای شیخی و متشرعی و بابی و غیره اغفال کردند. همون راهپیمای اربعین که امروز داریم دقیقا همون ادامه اون داستانه. پلیتیک مملکتداری شاه و صدراعظم و امرا و حکام و علما و ملاکین و همه بر این است که میان اتباع و رعایا نفاق انداخته. همین داستانی که جمهوری اسلامی درست کرده، تلاش کنه قومیت‌ها رو به جان هم بندازه. به عنوانها مردم را به یکدیگر مسلط کرده، دهاتی و شهری بلکه خانواده‌ای از نفاق و دویت خالی نباشد. یعنی حتی تو خانواده هم مردم به جون هم انداخته.
ناصرالدین شاه با همه اینها باز در مالداری و بخشش‌های بیجا نکردن خوب بود و با مالیات‌ها و جریمه‌ها و پول‌هایی که برای دادن منصب و لقب و حکومت می‌گرفت، یعنی قشنگ شاه خودش رشوه می‌گرفته، پول می‌گرفته، به یکی منصب میداده، پول می‌گرفته، لقب میداده، به امتیازهایی که به خارجه میداد و آنچه از مال کسی که مرده و مال زیاد گذاشته به وسایل می‌برد، یعنی یا پس پول دارم از ارثش برای خودش برمی‌داشت، یا اینها طور این مخارج بیجا را راه انداخته بود که دولت و مملکت مقروض نگردیده بود و دقت میکرد که عطای بی محل نکند و مواجب و مستمری بی محل مقرر ندارد، بلکه آنطور که معروف بود پول زیادی در خزینه دولت موجود داشت و قطعا جواهر زیاد و اشیاء پرقیمت و کتب نفیسه و اسباب قدیم خیلی زیاد در خزینه موجود بود. ولی جالب اینجاست که حالا ما میرسیم بهش، زمانی که در واقع مرگ ناصرشاه اعلام میشه، امیرالسلطان اظهار میکنه که به سفرای روس و انگلیس که در واقع ما کل خزانه‌مون خالیه و بده در راه خدا، رسما گدایی میکنه و سفیر انگلیس میگه نگران نباشید، ما دولت در واقع لندن حواله میده به بانک شاهنشاهی به صورت وام بهتون میدیم که مخارج دولتتون بتونید تامین کنید. حالا این پولا کجا رفته این خزانه الله اعلم. ناصرالدین شاه عقیده مذهبی صافی داشت، لکن عمل به فرو نداشت، زنپرست بود و مردوس نبود. گاهی شعر هم میگفت. احساسات غلطی داشت که مردم را حیران میکرد، از قبیل اینکه گربه ای را ببریخان نامیده، داستان ببریخان مفصل گفتیم، برای آن گربه خرج و مواجب و خادم و اسب و تخت و رخت ساخته بود. ملیجک که داستانش هم گفتیم، پسر میرزا محمد غیر معروفی را محبوب خود قرار داد، با خود به فرنگ هم برد و دختر به او داد. امثال علادوله و امیرخان سردار غیر ایشان را که جوان و بیرحم و مغرور بودند مقربتر می داشت و از مردان عاقل کارآزموده و پیران مجرب خوش نداشت. ملاها به محض اینکه تعرض به او نکنند در همه جا مسلط بر مردم شده، اقتدار زیاد پیدا کردن. میگه برای اینکه مثلا کار به کاری نداشته باشن، اجازه بود که به مردم مسلط بشن و هر بلایی که دلشون میخواد سر مردم بیارن. گرچه بسیار از اقتدار آنها دلتنگ بود، میگه خودش هم همچنین خوش نداشت که اینقدر قدرت داره ملا، لیکن مدارا میکرد، چون مقصودش کار اساسی نبود، همینقدر مایل بود که در زمان خودش خوش بگذراند و چیزی و کسی اسباب عیش و راحت او را منقص نگرداند. برحال این در واقع گوشه بود از این وضعیت فاجعه بار سرزمین ما در زمین ناصرالدین شاه که متاسفانه میراثش هم تا به امروز رسیده و مردم رو آزار میده، حالا به شیوه‌های مختلف. برسیم به پایان در واقع داستان ناصرالدین شاه. ناصرالدین شاه میرسه به در واقع 50مین سال سلطنتش و در سال 1275 و میگه خب حالا من در واقع نیم قرن رو در واقع رد کردم و خودش رو به این مناسبت سلطان صاحب قران مینامه، اصلا واژه سلطان صاحب قران به خاطر همینه. خب و تصمیم میگیره 50مین سال سلطنتش رو جشن بگیره. این وسط یک شخصی به اسم میرزا رضای کرمانی. میرزا رضای کرمانی در واقع حالا اصالتا اونجوری که هما ناطق درباره که حالا کتابی هم که راجع به این شخص نوشته، اصالتا از اقدای یزد بودن، در کرمان در واقع روشنمو میکنه، میاد تهران و شال تاجران میفروخته، حالت واسطگی و دلالی. و وقتی حالا با واسطه همین کارش با یک سری از تجار و بزرگان تهران و اعیان اشراف تهران هم در واقع ارتباط پیدا میکنه، از جمله با حاج امین‌الزرع، حتی در واقع یه مدت خونه اون هم ساکن میشه و همونجاست که با سید جمال الدین اسدآبادی آشنا میشه و مریدش میشه، چون هم حاج امین‌الزرع هم سید جمال هر دو فراماسون بودن و با هم سراسری داشتن و به قول به طریق اولان با میرزا ملکم خان به اصطلاح این خیلی تحت تاثیر سید جمال قرار میگیره. سید جمال هم مخالف ناصرالدین شاه بود تا اینکه بالاخره این سید جمال ناصرالدین شاه با خفت و خواری از ایران بیرون میکنه و این خیلی از قضیه شاکی میشه. از اون سو در واقع یکی از پسرای ناصرالدین شاه یعنی ظل السلطان 450 تا از این شال میگیره، پولشو نمیداد
و خیلی به در این ور میزده که پول این در واقع شاله رو بگیره. دو تا روایت هست. یه جایی که میره پیش به امیرالسلطان شکایت میکنه، اصطلاح قدیمی عارض میشه و امیرالسلطان داستان رو به ناصرالدین شاه میگه، ناصرالدین شاه به پسرش میگه پول اینو بده و اینو صداش میکنن، میگن که آقا بیا پولتو بگیر و 450 تا یه تومانی حاضر کرده بودن، هر یه تومان که بهش میدادن یه دونه میذارن تو سرش. یه جا دیگه میگن که خودش در واقع میره و خیلی یعنی به این ضلع سلطان میگه من یادم بدبختم، چه پول منو نمیدی، این پول این شال مردمه، من به مردم بدهکارم. و ضلع سلطان هم اینو میگه رو شاکی میشه ازش و میگه نگرش دارید، یه سیلی میذاشن در گوشش، یه تومانی بهش میدن. به هر حال این آزاری که میدن بسیار کینه میگیره. بعد یک بار دیگه این آدمو میگیرن شکنجهش میکنن و میفرستش قزوین. در مورد حالا دلیل شکنجهش هم باز دو تا روایت هست که میگن یک بار برمیگرده این آدم میاد پیش دوباره همین ضلع سلطان که فلانی بیا کارو دست خودت بگیر، این پدرت نمیتونه مملکت اداره کنه، سید جمال هم بیاد بکنه صدر اعظم، امور مملکت رو در واقع درست کن. که چیزه ضلع سلطان هم میگه ببینید آدم ساده و پخمه هستش، میگه جالبه، خب اینا رو بنویس که ما اینا رو منتشر کنیم مردم ببینن، در واقع به اصطلاح بدونن این مثلا چه شاه به درد نخوریه، در واقع بر علیه شاه بنویس. همین اینا رو مینویسه و این میشه مدرک جرمش که شکنجه زیادش میکنن و میفرستاش قزوین. یه روایت دیگه هستش که در قضیه تنباکو اینا فکر میکردن که سید جمال تو قضیه دست داره و میان اینو میگیرن و شکنجه زیادش میکنن که آقا در واقع آیا سید جمال تو این قضیه تاثیر داره، شما که مثلا حتی گویا مثلا قضیه روزنامه قانون هم ازش میپرسن که گویا بیشش روزنامه پیدا کرده بودن، چون روزنامه قانون هم مینوشت دیگه قضیه ماجرا تنباکو رو دیگه، اعتراضات اینا رو شما چجوری میارین؟ و حتی میگن که آنقدر این بدبخت شکنجه میشه که برمیدارید این میله‌ای که برای گذاشتن زغال بوده حتی با اون سعی میکنه بزنه شکم خودش رو پاره کنه که مقدار شکمش رو زخمی میکنه، میگیرنش درمانش میکنن و نهایتا هم میفرستن قزوین. که حتی وقتی تبعید بوده گفته بود که تو اون زندانی که تا قزوین بوده گفته بود که آزاد بشم شاه رو میکشم. آدم ساده بوده، کلا آدم ساده و بیچاره بوده. بعد دیگه بلند میشه میره به استانبول، زمانی که آزاد میشه میره پیش در واقع همین جناب سید جمال اسدآبادی که اون زمان خلیفه عثمانی بهش پناه داده بود. خلیفه عثمانی از حرفای خیلی خوشش می اومد، بحث اتحاد اسلام رو میکرد و خلیفه عثمانی هم میگفت خوبه مثلا اگه کشور اسلامی یکی بشم من یه خلیفه همه اینها میشم و اونجا یه جایگاه مثل جمال داده بود و بسیار خیلی بهش حرمت میذاشت. اونجا میرزا رضای کرمانی میگه مثل اینقدر من اونجا اذیت کردن، من اونجا آزارم دادن، من گناهی نداشتم این هم با من بدرفتاری کردن. بعد سید جمال در واقع با برمیگرده میگه که نه تو با همون اندازه گناهکاری، تا مظلوم نباشه ظالم وجود نداره، تو به خاطر خودت پذیرفته اون به ظلم کنه و اینجوری این آدم رو تحریک میکنه و میگه خب برو انتقام تو بگیر و این آدم بلند میشه میپذیره. و خیلی جالبه که سید جمال حالا راجع به این انگیزهایی که چرا سید جمال این کارو میکنه صحبت میکنیم، اینو تحریک میکنه به کشتن ناصرالدین شاه با این حرفا و این بلند میشه میاد از عثمانی میاد به گرجستان، میاد تفلیس، از تفلیس میره یعنی میاد اول ترابزان، از ترابزان میاد میره به سمت تفلیس، از تفلیس هم میره به سمت باکو، انزلی و اول میره به سمت مشهدسر نام پیشین بابلسره و بعد هم میره به بارفروش بابل. در بابل یک در واقع اسلحه در واقع کلت روسی تهیه میکنه، میاد به تهران و در کمی میشینه. حالا میگن در خود شاه عبدالعظیم هم یک عطاری میگیره، در واقع دکون محقر عطاری هم باز میکنه تا میگن که از طریق در واقع خواهرش در واقع متوجه میشه که خواهرش گویا در خانه امیرالسلطان کار میکرده که ناصرالدین شاه میخواد جشن 50مین سالگرد جشنشه و میخواد بیاد به شاه عبدالعظیم. دلیل شاه عبدالعظیم رفتنشون این بودش که 50مین سالگردش میفته به سال 1313، یعنی 2 تا 13.
حالا این هم بر اثر خرافات میگفته که برای که این نحس 13 و برای اینکه نحسی از من برطرف بشه، من جشن رو میرم شابدالعظیم، در واقع بشه شابدالعظیم که اونجا به من آسیبی نرسه. و حتی وقتی که میره اونجا به اصطلاح میگن آقا قرق کنیم، بعد قبله عالم قرق کنیم اینجا رو، میگن نه بزنین راحت باشن، مردم راحت باشن و میره بین مردم عادی. و جالبه که میرزا رضای کرمانی در واقع لباس زن، در واقع یه چادر زنانه سرش کرده بوده، میره بین زنا میشینه. در این ناصرالدین شاه هم که حالا رفته اونجا دعای میخونده، چیزی میخونده، یا عینک هم به چشمش زده بوده گویا. بعد همینجوری داشته زنا رو نگاه میکرده، اونجا مثل که از هیزبازی خودش اونجا دست بر نمی‌داشته، دعا نگاه میکرده زنا رو. اینجا میرزا بلند میشه، میاد سمتش میگه که آره این عریضه از اون لای چادرش عریضه در میاد که میخواد عریضه بده به دو دستی، زیر این عریضهش کلتش هم نگه داشته بود. بعد شاه که میخواد این عریضه رو ازش بگیره، مستقیم شلیک میکنه به سمت قلبش، گویا 3 تا گوله هم بهش میزنه. و همون لحظه پیش خدمت خوش صدا میزنه ناصرالدین شاه، تو اون وضعیت داد میزنه حاج حسن علی خان منو بگیر. میبرن اینو میریزن، هم این میرزا رضا رو میگیرن، شاه رو اون طرف میگیرن، میبرن یه اتاقی بوده معروف به اتاق مقبره ولیعهدی، میبرنش اونجا و ناصرالدین شاه آخرین نفسش اونجا آهی میکشه و آخرین نفسش رو در واقع بیرون میده و تمام میکنه. میرزا رضا رو میگیرن، 1 سال، نزدیک 1 سال توی زندان بود. به اصطلاح قدیما استنتاقش میکنن، بازجویش میکنن، شکنجه میکنن. و حتی جالب بدون مظفرالدین شاه زیاد راضی نبوده که این آدم چیز بشه، اعدام بشه. حالا این دلیلش هم بهتون میگم. به این علت دیگه حالا مظفرالدین شاه لحاظ فکری با پدرش تا حد زیادی متفاوت بوده و تا اینکه شیخ این اصرار میکنه، یه شیخی به نام شریعت مدار که آقا اینو اعدام کنید. ایشون رو بعد از 1 سال اعدام میکنن. چهارشنبه روزی بوده، 2 روزم در واقع به همین صورت میماند تا اینکه از چیز میارن پایین و میبرن دفنش میکنن. من یک شعری هم ازش مونده، میگه محب آل محمد غلام 84 فدای مردم ایران رضا شاه شکار. ازش میپرسن که چرا در واقع شاه رو کشتی. مطلب جالبی عنوان میکنه در واقع میرزا رضای کرمانی. ایشون میگه که 2 حالت بیشتر نداشته، یا اینکه من دقیقا روی متنش میخونم براتون، میگه که خب شاه چه گناه کرد تو اینو کشتی؟ میگه که وقتی در کشورم این همه ظلم و جور و فساد میدیدم و خوری و حق کشی، با تمام این حرفا وقتی میدیدم قدرت اول مملکت شاه هست، پس با خود گفتم اگر شاه خبر ندارد از وضعیت کشور، که وای به حال مملکتی که شاه آن ایشان باشد، و اگر شاه خبر داشت از وضعیت کشور، پس حق او بود قتل و کشتنش و من از این اقدامم خرسند هستم. جالبه بعد از دوران جمهوری اسلامی چند تا سریال هم مجموعه تلویزیون داشت درست کرده که همون شاه شکار بود. شاه شکار لقب خود میرزا رضای کرمانی بود. بعد در سال 61 که اینو ساختن، سال 62 شبکه سیما جمهوری اسلامی پخشش کردن و در سال 97 هم یه سریال درست کردن به اسم بانوی امارت و در سال 1400 هم که سریال قبله عالم هم که دوباره همین ماجرای میرزا رضای کرمانی به تصویر کشیده میشه و هما ناطق هم همونطور که گفتیم یک کتابی هم راجع به فرد مینویسه. به هر حال در مورد انگیزه های این قتل، حالا میرزا رضای کرمانی که به نوعی انگیزه حالا شخصیت داشته، یه نوع تظلم خواهی بوده، ولی که چرا افرادی مانند در واقع سید جمال الدین اسدآبادی خواهان مرگ او بودند جای پرسش داره. افرادی خب وقتی میگیم سید جمال یعنی میرزا ملکم خان و پشت همین هم میرزا بریتانیا. چرا میخواسته؟ وقتی ما امروز داریم بهش فکر میکنیم، این قتل خیلی ما رو یاد قتل ناگهانی رئیسی میندازه.
رئیس جمهور اسلامی که دیدیم ناگهان به قتل رسید و خیلی یعنی به اون ماجرای ساختگی هلیکوپتر و بلافاصله پزشکیان رو جانشینش کردن و تحولات بسیار سریعی که می‌بینیم در ایران شروع شده واسه قضیه پوست‌اندازی جمهوری اسلامی. ما دقیقا می‌بینیم وقتی که ناصرالدین شاه کشته میشه و مظفرالدین شاه جانشینش میشه، یک سری تحولات و تغییرات بسیار سریع در واقع ایران شروع میکنه که به نوعی در اونها انگلستان دخل تصرف داره. یعنی به نوعی به نظر من بر این باورم که ناصرالدین شاه توسط خود انگلستان حذف شد. با این ناصرالدین شاه حالا به انگلیسی کم امتیاز نداد، ولی خب در جن نخست به نوعی تحت تسلط نفوذ روس بود. یک دوم وجود او هرچند ضعیفم بود، یعنی ضعیفم شد، خیلی ضعیف شده بود اواخر، با این حال اون تغییراتی که انگلستان میخواست انجام بده وجودش مانع این قضیه بود و باید حذف میشد و ما دیدیم بلافاصله بعد از حذف ناصرالدین شاه چگونه دگرگونی‌های سریع به سود انگلستان به سود سیاست انگلستان در ایران انجام میشه. به هر حال ناصرالدین شاه میراث خیلی بدی میشه گفت از خودش به جا گذاشت. بسیار مسائلی که هستش، مشکلات اجتماعی، حالا همین چیزایی که راجع به بحث اختلاس، ارتشاد، دزدی اموال، اون در واقع چیزی که خویی هستش که متاسفانه به نوعی در دوره ناصرالدین شاه به صورت عجیب و غریبی نهادینه شد و هیچ کسی نتونست بعد از اون، حتی پادشاه پهلوی هم نتونست این قضیه رو 100% جلوشو بگیرن و جمهوری اسلامی آمد دوباره به قول برگردون همه چیزو به تنظیمات کارخانه به همون دوران ناصرالدین شاه و خیلی بدتر و گسترده‌تر. در بعد مسائل اخلاقی هم همینطور، مثلا در مورد زنان ناصرالدین شاه، ایشون در حدود 105 تا زن داشت. حالا زنایی که رسمی بودن، قاجاری بودن، شاهدخت بودن، اینها به اصطلاح والا بهشون مستمری داده میشد، ولی در مورد زنایی که حالا کنیز بودن و صیغه‌ای بودن و حالا ارتباط و چیزی نداشتن، بعضیشون به حال خودشون رها شدن و بعضیشون حتی گفته میشه، نمیدونم چقدر حقیقت داره، البته سند من خودم ندیدم، فقط شنیده است که اینا حتی فروختند. به هر حال این زنایی که به حال خودشون رها میشدند به نوعی مقدمه میشد برای اشاعه روسپیگری، چنانکه که حتی بعد از که کاخ گلستان در واقع اون حرمسرای قجری بعد از احمد شاه بسته شد و بسیاری زنان بی خانمان شدن، اینها رفتن و در همون منطقه که بعدها معروف شد به شهر نو در اون جای گرفتن. میگم میراث بسیار بدی ناصرالدین شاه گذاشت. شاید شما از هر لحاظ نگاه کنید، از لحاظ سیاسی در واقع روسیه و انگلیس نفوذ بسیار زیادی پیدا کردن که تا خود امروز هم ادامه پیدا کرده. بعدش فقر گسترده مردم هستش، فقر عجیب و غریبی که باز هم هرگز ریشه‌کن نشد و خیلی مسائل دیگه. با توجه به وقتمون من ترجیح میدم وارد دوران مظفرالدین شاه بشیم که از این دوران یک برگ جدیدی در تاریخ ایران در واقع ورق میخوره و ما وارد دوران مشروطیت میشیم. خب به صورت کوتاه کمی هم با مظفرالدین شاه آشنا بشیم. مظفرالدین شاه متولد 3 فروردین 1232 هستش. زیاد هم عمر نکرد، در 12 دی 1285 در واقع فوت میکنه. بیشتر دوران زندگیش به ولایت عهدی گذشت و مثل چیز شبیه کینگ جورج چارلز در واقع پادشاه امروز انگلیس هستش. 10 سال کلا پادشاه بود، از 275 تا 1285، ولی در ایران دگرگونی‌های بسیار بزرگی رخ داد. 2 تا قرارداد معروف در دوران زندگیش بسته میشه. یکی قرارداد دارسی که این قرارداد دارسی در واقع میشه گفتش که عقوبتش میشه گفت یقه مردم ایران رو میگیره. ماجراش کشیده میشه به زمان رضاشاه بزرگ و بعد از اون هم ماجرای مصدق پیش میاد، بحث همون ملی شدن صنعت نفت. این در واقع پایش از همین قرارداد دارسی هستش و قرارداد سن پترزبورگ. البته قضیه سن پترزبورگ زیاد همچنین طرف ایران دخل و تصرفی نداشت. قرارداد در واقع بین روسیه و بریتانیا بود برای تقسیم ایران، همون چیزی که در ایران معروف به قرارداد 1907. مادرش در واقع
پدرش که ناصرالدین شاست، مادرش شکوه سلطنت دختر فتح‌الله میرزاست. فتح‌الله میرزا فرزند پسر 36م فتحعلی شاه بود. در واقع ناصرالدین شاه با دخترعموی پدرش ازدواج کرد و حاصل این ازدواج مظفرالدین شاه بود. مظفرالدین شاه البته قبل از خودش 3 برادر بزرگتر داشت که همینها در بچگی فوت کردن و ولایت عهدی به این رسید. البته یک برادر دیگری هم داشت، همون مسعود میرزا ضلع بود، ولی مسعود میرزا به دلیل که مادرش یه خانم بود به نام عفت السلطنه قاجار نبود، برای حالا این عهدی که قاجارها آقا محمد خان گذاشته بود، باید حتما شاه قجر، مادرش باید قجری می بود، از سلطنت محروم شد. جالبه یه چیزی بدونید که ما در زمان پهلوی عکس این قضیه رو داشتیم، یعنی اینکه شاه هرگز نمیتواند مادرش از خاندان قاجار باشد. این دقیقا ماجرا رو برعکس شد اونجا. خب در 1241 ایشون اول در 8 سالگی به حکومت آذربایجان میرسه و 1 سال بعد در 1241 میشه به صورت رسمی ولایت عهد ایران. خب تو این دوره خب چون بچه بوده فقط یک حاکم اسمیه، حاکم رسمیش چند نفر بودن. یکیشون در واقع عزیزخان مکری معروف به سردار کل، حسن علی خان گروسی امیر نظام و شاهزاده عبدالمجید میرزا عین الدوله است که این عین الدوله ما باش کار داریم توی برنامه بعدی قضای مشروطه، با این عین الدوله یادتون باشه. حالا این پیشکارها در واقع این سنت، این شیوه حکمرانی به نوعی در واقع از دوران سلجوقیان به استفاده بود. سلجوقیان مملکت رو تقسیم میکردن بین شاهزاده هاشون، خب بچه‌هایی که میفرستادن این ور اون ور، یک بزرگتری رو بالا سر اینا میگذاشتن که در واقع حاکم واقع این بود. این بزرگتره بهشون میگفتن آتابی که حالا فارسی شده اتابک، یعنی در واقع پدری که بزرگه. بعد که در همین دوران سلجوقیان زمانی که حالا ضعیف شدن بعد از ملکشاه، یه سری از اتابکان برای خودشون در واقع استقلال در واقع گرفتن، یعنی شروع کردن تجزیه مملکت، که از همونجا یکی از اونها در واقع اتابکانی که در آناتولی بودن سلسله عثمانی اومد بیرون. به هر حال با این اشاره در مورد دوستانش هم اشاره کنیم، دوستان دوران جوانیش، دوستان ولیعهد. یکیشون همون عبدالحسین میرزا فرمانفرماست. این فرمانفرما بعدها در واقع به سلک نوکری انگلیسا در میاد و تبدیل میشه به قدرتمندترین مرد بریتانیا. تا زمان رضا شاه این آدم قدرتمندترین فرد بریتانیا بود و حتی که رضا شاه حتی زمانی که قدرتش رو بالاتر میره یکی از فرزندان فرمانفرما رو میکشه که این باعث دغمرگ شدن فرمانفرماست، که دخترش هم همون مریم فیروزه که میشه در واقع بعدها همسر نورالدین کیانوری و دبیرکل حزب توده که معروف به ملکه سرخ. خب حتی فیلم هزار دستان رو هم که آشنای همگان هست، فیلم در واقع هزار دستان در واقع مجاز هزار دستان همین آقای فرمانفرما بود، برای خودش یک هاشمی رفسنجانی بود که محل فرمانی تهران مزوست. خب نام دیگر حسین پاشاخان امیر بهادر جنگ و یکی دیگر هم دکتر خود شخصیش بود، میرزا محمود خان حکیم الممالک. یا آقای هم بود، یه سیدی هم بود، به در واقع سید بحرینی بهش میگفتن. این کارش دعانویسی و در واقع جنگیری و اینجور چیزا بودش که در واقع محافظت میکرد با دعا این آقای مظفرالدین میرزا رو از بلایا محافظت میکرد و چشم و زخم و اینجور چیزا. خب حالا از این سید بحرینی گفتیم، حالا بعد از حالا یه اشاره بکنم. در تبریز قدیما قبل از انقلاب یه همین آقایی بود، همین کارش باطل کردن سحر و جادو بود، معروف بود به قره سید. قره سید یعنی سید سیاه.
بعد این آدم اگه اشتباه نکنم 3 دوره مجلس پیش بود کاندیدای مجلس شد پسرش، فامیلیش هم همون قره سید بود که این خودش جوک شده بود تبریز این داستانش. به هر حال این در دوران ولایت عهدیش یکی از در واقع از کردهای عثمانی یه فردی به اسم شیخ عبدالله نهری قیام میکنه تو عثمانی برای عثمانیان. همونجا به آذربایجان حمله میکنه و مظفرالدین میرزا نیرو میفرسته و تارومار میشن. شما میدونید به چه ضعفی رسیده که یه آدم مثلا شورشی نیروهای دولتی حریف این نمیشن و تارومار میشن که این قضیه به گوش ناصرالدین شاه میرسه. خیلی سر این قضیه به هم میریزه و به تهران دعوتش میکنه و وقتی متوجه میشه که این مظفرالدین میرزا حتی ترتیبات قشون رو هم نمیدونه، بعد از خیلی چیزا بیخبر بوده، باهاش خیلی بد برخورد میکنه، به شدت بهش بی‌اعتنایی میکنه و حتی کار به اینجا میکشه که میگن که آقا مثلا ضد السلطان رو جایگزین این کنیم. این آدم خیلی پخمه است و نمیتونه اصلا در مملکت اداره کنه که دیگه حالا منصرفش میکنن و دوباره مظفرالدین میرزا به تبریز برمیگرده. خب یه اتفاقی میفته و میشه گفت در آینده و سرنوشت ایران خیلی موثر میشه و به ویژه در بحث مشروطیت، ارتباطی بود که مظفرالدین میرزا با روشنفکران از اون دوره داشتش. بهتون گفتم اون دوره به خاطر شهر تبریز به شدت تحت تاثیر تفلیس بود، اون جو تفلیس بود و بعدش باکو. تبریز به نوعی میشه مرکز روشنفکران میشه که حالا در مورد یکیش صحبت کردیم، میرزا فتحعلی خونزاده، در مورد بقیه هم گفتگو خواهیم کرد. و این به نوعی از همون زمان جوانی با اینها ارتباط میگیره و به اینها هم علاقمند میشه و به افکارشون. از جمله مرتضی قلی خان سنی الدوله. مرتضی قلی خان سنی الدوله مهندس معدن بود، توی برلین هم درس خونده بود و جالبه بدونید که این داماد ولیعهد هم میشه و نخستین رئیس مجلس هم میشه در دوران مشروطه. یا میرزا یوسف خان مستشارالدوله. میرزا یوسف خان مستشارالدوله خودش بچه تبریز بود و از روشنفکران اون دوره بود. رساله داره به نظام رساله کلمه، حتی این کسی که طراحی میکنه برای راهن سراسری، طرحی هیچ وقت اجرا نمیشه و حتی اولین پیشنویس قانون اساسی ایران را مینویسه. این بنده خدا عاقبت خیلی بدی هم پیدا میکنه. در 1270 به خاطر انتقاداتی که از ناصرالدین شاه کرده بود میریزن سرش، به زنجیر میکشن، تمام اموالش رو مصادره میکنن و در سال 1274 یعنی فقط 1 سال قبل از به اصطلاح قتل ناصرالدین شاه ایشون در واقع فوت میکنه. ایشون در واقع به همون زمان نامه‌هایی به مظفرالدین شاه می‌نوشته و در اونجا بهش صحبت می‌کرده و می‌گفته اصلاح مملکت و برقراری مساوات و برابری در برابر قانون جهت احیای احترام و اعتبار ایران باستان. این عین نوشتشه. نکته مهمی است واسه در همینجا. ببینید میرزا یوسف خان، همین جناب مستشارالدوله، بچه تبریز هستش، تبریزیه، به ولیعهد داره میگه مملکت اصلاح کن که دوباره اعتبار و احترام ایران باستان برگرده. خب این حضرت پانتو که توضیح بدن، این اگر به قول شماها مردم تبریز ربطی به ایران ندارن، توک ملتی هستن، خب ایشون به جایی که بگه اعتبار و احترام ایران باستان برگرده، خب میگه با چه میدونم اعتبار و احترام دده قرقود خان یا قبلای خان رو برگردون. یعنی اون به عنوان آدمی که اون دور زندگی میکنه، هنوز از رضا شاه هم خبری نیست، هیچ خبر نیست. اون چیزی که به عنوان ایران آرمانی خودش میبینه، یعنی وابستگی ها و دلبستگی های قومی و میهنش میبینه، ایران باستان هستش. این نکته خیلی مهمیه. به هر حال داستان خب ماجرای ناصرالدین شاه، قتل ناصرالدین شاه، میرسیم حالا دوره ولایت عهدی مظفرالدین شاه به تمام کنیم، بریم زمانی که
خبر قتل ناصرالدین شاه بهش میرسه. ناصرالدین شاه وقتی خب کشته میشه، وقتی که سری میبرنش به سمت کاخ و سعی میکنن که مردم نفهمن قتلشو، مثل همین جمهوری اسلامی که همیشه وقتی یکیشون میخواد بمیره میگن دعا کنید، آقا حالشون خوبه، امام حالشون خوبه، فقط دعا کنید. اینا هم پنهان میکنن قتلشو. ولی خب مردم میدونن که در واقع کار ناصرالدین شاه تمومه، همه میریزن به نونوایی ها و خاربا فروشی ها. صدر اعظم به کلونل کاساگوفسکی که روس بوده، رئیس قوای قزاق، با اون در واقع این حکومت نظامی در تهران برقرار میکنن. یا آقایی هم به اسم میرزا رضاخان صدیق الدوله نوری مازندرانی را مسئول تامین نان تهران میکنه. یعنی شما ببینید به کجا رسیده که به اصطلاح تامین نان تهران یه مسئله است. آدم دقیقا یاد این روزهای ایران میفته که مردم مثلا چیزایی مثل برق و هوای تمیز یه مسئله ملی شده. بعد سفرا رو احضار میکنه، سفر عثمانی و روس و انگلیس، و با اونا صحبت میکنه و خبر در گذشت ناصر شاه میگه. همونجا میگه آقا جان ما دستمون خالیه، ما اصلا پولم نداریم این حقوق این کارمندای دولت رو بدیم. چون همونجا سفیر انگلیس هم که اشاره کردم میگه که حالا نگران نباشید، در واقع دولت فخیمه بریتانیا حواله‌اش رو میزنه واسهتون، به بانک شانشی بهت بگیرید. ایشون هم در واقع میره به تلگرافخانه سلطنتی در حضور همون سفرا، همونجا تلگراف میزنه به مظفرالدین شاه، خبر دادن وام توسط انگلستان رو میگه، تسلیت میگه به مناسبت قتل ناصرالدین شاه و تهنیت میگه به مناسبت پادشاه ایشون. و مظفرالدین شاه یه پاسخ جالبی مینویسه، از ترس اینکه مبادا اینایی که در تهران هستن جلوی حکومتشو بگیرن، میگه که در میان اطرافیان خود حتی یک نفر رو هم ندارد که به دقایق الفاظ آگاه باشد تا چه رسد به حقایق معنا. یعنی دوره برای من آدمای چیزی هستن، ناکار بلدی هستن. میخواد به اینا اطمینان بده که شما سر جاتون میمونید. من مثلا دوره برای خودم آدم کاربلد ندارم. به هر حال فقط با این اشاره در مورد شخصا در مورد مظفرالدین شاه فقط بدانید که ایشون 9 تا زن داشتن. بعدش اول همسرش تاج الملوک مشهور به ام خاقان، مادر محمد علی شاه قاجار بود و دختر امیرکبیر. یعنی محمد علی شاه در واقع از طرف پدری ناصرالدین شاه بود، از طرف مادری میرسید به امیرکبیر. به هر حال تا همینجا داستان نگه می‌داریم تا برسیم به پادشاهی مظفرالدین شاه. سپاسگزارم وقتی به من دادید. اگر پرسشی هست من در خدمت هستم. سپاسگزارم ازت. به هر حال توی کتاب خاطرات‌های سیام خیلی با جزئیات توضیح میده راجع به این میرزای کرمانی، که البته میگه که این توی زندان با خود خواجه سیاح بوده و اونجا کینه میکنه و هی میگه دائما که من میخوام. حالا توی اون کتاب های سیاح، خاطرات های سیاح اینجوریه که میگه هی که من برم از زندان بیرون شاه میکشم. و بعد چیزم خود های سیاح هم یه خوابی میبینه که به طور تلویحی اشاره میکنه که خواب میبینه در حقیقت ناصرالدین شاه کشته میشه. میره به امین‌السلطان میگه، امین‌السلطان جدی نمیگیره این داستانو و بعد میگن کاش ما و بعدم میفهمه که این میرزا کرمانی اومده، میگه ببین این میخواد یه کاری بکنه، حواستون به این باشه، و اونا هم جدی نمیگیرن و بعد خلاصه ناصرالدین شاه کشته میشه. خواستم فقط این یه تیکرم بهش اضافه کنم توی کتاب. مرسی از شما. مرسی از شما و سپاسگزار از اینکه بخشی از کتاب خاطرات سیارم خوندین. خیلی کتاب ارزنده ای از، توصیه میکنم که دوستانمون برم گوش بدن. من یادم اون زمانی که من شروع کردم به گوش کردن این کتاب، میدیدم بیشتر دوستان و هموطنان میرفتن وقتشون رو ساعتها در کلاب هاوس به نظر من تلف میکردن و من میگفتم به جای اینکه وقتتون تلف کنین برین کتابا رو گوش بدین. یعنی حالا مثلا کسی هم حوصله کتاب خوندن نداره، به جای اینکه وقتتون رو اونجا تلف کنین و اون حرفا گوش بدین، خب برین کتابا رو گوش بدین. به هر حال وقتتون رو نمیگیرم، سپاسگزارم. اگه سخنی ندارین تا ایداری بعد، بدرود.